همراه میشم با آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی. های آرامش، مجدداً خیلی خوش آمدید به برنامه امروز. اول اجازه بدید با اوکراین شروع بکنیم. آمریکا هم بعد از اینکه اروپایی‌ها و به ویژه بریتانیا اعلام کرد که جنگنده‌هاش رو در اختیار اوکراین قرار میده، گفته F-16 ها رو در فکر می‌کنید که تأثیری خواهد داشت بر روند جنگ اوکراین و روسیه؟ بدون شک. اول اینکه یک همچین اتحادی نه فقط در ناتو، بلکه الان در G7، گروه G7 که می‌بینید که عملاً 6 کشور صنعتی هستن به اضافه دادی اروپا، اون اعضای سازمان ملل که حساب بکنه روسیه رو بذارید کنار، چین رو هم بذارید کنار، ولی به جاش ایتالیا و کانادا و آلمان رو هم اضافه بکنید میشن گروه 7. یک همچین روحیه اتحادی بی‌نظیر بوده و به قول معروف مقوله برمیگره. اول گستاخی ها و تجاوزات روس‌ها و پوتین، و دوم تعهد ایالات متحده به ائتلافاش و اتحاداش. اینکه یک دولتی باشه که تعهد داشته باشه به ائتلاف، حالا میخواد اتحادش باشه با کره جنوبی یا ژاپن یا فیلیپین. دیدیم بایدن 4 تا بیس جدید نظامی بزرگ در فیلیپین گرفت که عملا میشه زیر تایوان، فاصله چند صد مایلی داره با تایوان. این نشون میده که جدی از قضیه. این روحیه اتحاد رو نه در گروه G7 نه در ناتو ما واقعا ندیدیم در این سالهای اخیر. اگر فشارهای ایالات متحده و متحدینش نبود، درست ماشین جنگ روسیه متوقف نشده، ولی ببینید دومین ماشین جنگ دنیا بود. همین که مجبور شدن برای تأمین بعضی از نیازهای عرض کنم الکترونیکیش، برای نیازهای پیشرفتشون دست ببرن به کشورهای ثانی و ثالث، از چین کمک بخوان، از جمهوری اسلامی کمک بخوان، یا بردارن وسایل لوازم خانگی رو باز کنن که از مدار و خازن و غیرازالک استفاده کنن. این خوب نشون دهنده این هستش که چقدر اینها موثر بوده و تا الان بسیاری از اهداف ایالات متحده و متحدین غربیش بهش رسیدن. ارتش روسیه مستعصله. ارتش روسیه از اون بخشی که اشغال کرده یا داره از دست میده یا از اون بیشتر دیگه نمیتونه اشغال بکنه. بگم خیلی سریع سر توضیح بدم. اینا نسل 4 رو من F-16 های شاهین داریم و FE فالکن داریم و وایپر. نیروی مال نیروی هوایی ایالات متحده، نیروی دریاییش F-16 نداره، نیروی هوایی‌ش داره، نیروی تفنگ داره، دریاییش هم F-16 نداره. ولی این اسب بدنه اصلی نیروی هوایی ایالات متحده هوا میشه که هواپیمای یک موتوره تک سرنشین با قابلیت های فراوان. یکی از به قول معروف ادوات راهبردی دیگه، ادوات مثلا توپ هاوتزر نیست که بگیم یک اراده توپ هاورن، یک وسیله چند ده میلیون دلاری است و به نظر من این پوشش هوایی خیلی بیشتر خواهد داد در اوکراین. و روس ها الان که از لحاظ هوایی فقط به موشک و پهپاد من میخوام بیام وسط چون وقتمون کمه. میخوام در مورد ایران هم، چون در بیانیه‌ای که فردا منتشر میشه ایران و نقش منطقه‌ایش و برنامه هسته‌ایش هم اشاره شده، خیلی کوتاه اگر ممکنه در این نشست خیلی مهم باز هم ایران و برنامه هسته‌ایش رو در مورد اون بدون شک متفق القول خواهند بود رهبران گروه 7 به دو دلیل. اگر بگیم بزرگترین خطر راهبردی کشورهای آزاد و توسعه یافته ظهور چین هست، حکومتی غیر دموکراتیک، حکومتی مستبد و حکومتی که حتی به صورت شعار هم دیگه حقوق بشر رو نمیگه، میگه ما حاضریم همبستر هر کسی از آفریقا و آمریکای لاتین و آسیا و خاورمیانه بشیم، منافع حزب کمونیست چین تامین بشه. با ایران دارن این کارو میکنن، با روسیه، با کشور دیگه. اگر بگیم راهبردی اونه، بیایم به سمت منطقه‌ای برسیم، خطر منطقه جمهوری اسلامی خطری است بی‌ثبات کننده. اما جمهوری اسلامی خودش رو نه به عنوان یک قدرت، بلکه به عنوان یک تهدید بازی خراب کنه منطقه، یک کمی اومده خودش رو ترفیع داده. چرا؟ چون الان میبینن که خطری شده برای متحدین اروپایی. اینکه جمهوری اسلامی تسلیحات میفرسته و تسلیح میکنه یک خودکامه‌ای رو به یک متجاوزی رو مثل آقای پوتین و با اون تسلیحات دارن مردم در خاک اروپا کشته میشن، خطر مضاعف خواهد بود. مسئله هسته جمهوری اسلامی یکی باید بنا به نعل میزنن که میخواد تا روزی که جمهوری اسلامی هست، اگر بخوایم بگیم هویت جمهوری اسلامی با ضد زن بودن، ضد حجاب بودنش در داخل تعریف میشه، هویت خارجیش ضد آمریکایی بودن، ضد اسرائیلی بودن و بزن بهادریش در منطقه است. اینها اگر اصلی حتمی به دست پیدا بکنن، اگر فکر میکنید الان مشکل سازن، اون روز دیگه خدا رو بنده نیستن. بسیار ممنونم. خیلی ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی.